امیدوارم که در این پرستش عالی جانهای شما استراحت یافته باشه. استراحت کردین؟ آمین. مگه میشه روح ما با خدا برخورد کنه و استراحت نیابه و با این مدیریت عالی، این کلامی که در مدیریت بر قلب‌های تک تک ما جاری شد، باشه که قلب‌های ما شخ زده، نرم شده، آماده برای اینکه اون بصرهای عالی و نیکوی کلام خدا بر زمین‌های دل ما بشینه و ثمرات نیکو برای جان‌های ما، برای خانواده ما، برای کلیسای مجید عیسی مسیح خداوند به بار بیاره. آمین. این مقدمه‌ای که دارم میگم، شاید بارها و بارها طی سالها در زمانهای خاص اینو به سمتون رسوندم، اینکه یکی از عواملی که موعظه رو به مثابه یک پرستش ارتقا میده عزیزان، نگاه داشتن زمانهای خداست، مخصوصا زمانهای تاریخی خدا، مثل 40 روز قبل از میلاد عیسی مسیح، 40 روز قبل از قیام و 40 روز قبل از واقعه عظیم پنتیکاست. و خداوند خیلی مشتاقه که فرزندان نور زمانهای او رو مشاهده کنن، جدی بگیرن، نگاه کنن. و این به وضوح در ایوب باب 24 آیه 1 گفته شده، گفته چون که زمانها از قادر مطلق مخفی نیست، پس چرا عارفان او ایام او رو نگه نمی دارن، ایام او رو ملاحظه نمی کنن؟ یعنی به زبانی، چرا اینقدر آسون از زمانهای عالی خدا میگذریم؟ چرا نگه داشتن زمانهای خدا اینقدر مهمه، به خصوص برای کلیسای خداوند؟ یعنی نه به خصوص، برای که در اصل برای کلیسای خداوند. چون عزیزان این تاریخ ها کلیسا بدن مسیح رو شکل میده و به ما یادآوری میکنه که خدا در تاریخ بشریت فعالانه عمل کرده و میکنه. آمین. که خدا در تمامی طول تاریخ چقدر حاضر و ناظر بوده، که خدا در خلقت بی همتای خودش چقدر متعال و رفیعه. و فرزندان نور که کلیسای خداوند باشه، باید جاپای خدا رو در تاریخ، در مسیر تاریخ مشاهده کنه، دنبال کنه. وقتی فرزندان نور تاریخ رو نگاه میکنن عزیزان، جلال خدا رو در فرایند تاریخ مشاهده میکنن، به شناخت عمیق‌تری از خدا میرسن، به یک آرامش درونی میرسن. خدایی که در تاریخ عمل کرده، امروزم در زندگی های ما میتونه عمل کنه. آمین. و همینطور این آگاهی از زمانهای خدا یک حس وحدت و تعلق به بدن مسیح میده و همینطور موجب اون قنای روحانی درونی در تک تک ما میشه، به خصوص این سه واقعه عزیزان: میلاد عیسی مسیح، مرگ و قیام خداوند ما و همینجور واقعه عظیم پنتیکاست، که یک قسمت حاشیه‌ای در تعالیم مسیح نبود و نیست، بلکه تمامی مرکزیت انجیل، تمامی تعالیم رسولان در این سه واقعه خلاصه میشه. از زمانی که عیسی مسیح خداوند میخواست صعود کنه و به شاگرداش وعده آمدن روح القدس رو داد، از همون زمان شاگردان در آمادگی بودن، در امید و انتظار و تفتیش قلب‌های خودشون بودن. ما امروز کمتر از یک ماه به واقعه پنتیکاست داریم، 20 مای روز جشن پنتیکاسته که با هم دیگه جشن میگیریم، و چقدر نیاز داریم عزیزان که بدونیم چطور قلب‌های خودمون رو آماده کنیم برای این واقعه عظیم و سرنوشت ساز، چطور در تفتیش به سر ببریم، چطور در انتظار و امید به سر ببریم. و خدا در این زمانهای خاص آمادگی عزیزان پیام‌های خاصی به کلیسا میده، پیام‌هایی که شاید خدایی نکرده به نفوذ ما، نفس های ما خوشایند نباشه، چون این پیام ها باید کلیسا رو تکون بده، باید کلیسا رو از خواب غفلت بیدار کنه. در این تکون دادن هاست عزیزان،
در این بیداری های روحانی است که پیروان حقیقی عیسی مسیح پاکتر، مصفاتر و مقدستر خواهند شد. آمین. در این زمانها خداوند یحیاهای زمانه رو در همه کلیساها، نه فقط در کلیسای ما، بلند میکنه که مثل صدای ندادهندهی در بیابانهای خشک زندگی ما، قلبهای ما، روح و جان ما ندا کنه تا طرق خداوند راست بشه. آمین. در این زمانهای خاصه بازم که واعظین عزیزان خودشونو در یک تقابل، در یک مبارزه با افرادی میبینن که کلام راستی چیزی رو میخواد در اونا تکون بده که دلشون نمیخواد تکون بخورن. باشه که امروز پیام امروز عزیزان صدای نداد کننده ای باشه در قلب های ما. آمین. که هر وادی، هر کوهی که خلاف شناخت خداوند ما عیسی مسیح میخواد خود رو برافرازه، پست بشه، به زیر بیفته. هر ناراستی در بدن عیسی مسیح راست بشه. هر ناهمواری به قوت روح او و پیام مقتدر او هموار بشه. تا روح القدس، تا عیسی مسیح به واسطه روح قدوسش در کلیسای مجید و محبوبش جاری بشه. آمین. عزیزان امروز بذاریم، امروز اجازه بدیم با فیض خداوند که اون انسان درون ما، اون انسان نوین ما با حقایق کلام خدا که در همه ما هست. اگه شما اینجا هستین حقجو هستین، اگه اینجا هستین دنبال حقیقت هستین، فقط بذارین که این کلام راستی با اون بصرهای حقیقت درون ما برخورد کنه، تأثیر بپذیره، به ارتعاش در بیاد. آمین. تا حقیقتاً این کلام بتونه باعث شفا و آزادی ما بشه. فقط گاهی عزیزان اینم بگم، انقدر این لایه‌های زخیم انسان کهنه زیاده، انقدر تک تک ما همه با هم گاهن پر از مقاومت‌های ذهنی هستیم به خاطر تلخی‌ها، به خاطر غرور، به خاطر نبخشیدن، به خاطر گاهن اون ناراستی‌هایی که در ماست بهش عادت کردیم، به خاطر کینه، به خاطر بعضی از مسائل حل نشده که نمیذاره کلام از این لایه‌ها عبور کنه و با اون انسان حقیقی، با اون انسان نوین برخورد کنه تا رستگاری و رهایی رو برای کلیسای خداوند به ارمغان بیاره. و وقتی در اناجیل میبینیم گاهی خود عیسی مسیح موقع خدمتش با این افراد، در موقع خدمت در اون مبارزه خودش رو احساس میکرد عزیزان، برای همین مجبور میشد با پیامی تند، با کلامی محکم و خیلی سخت صحبت کنه. جایی میبینیم تو یوحنا باب 6 آیه 53 میگه آمین آمین به شما میگویم، اگر جسد پسر انسان رو نخورین و خون پسر انسان رو ننوشین در خود حیات ندارین. زیرا که بدن پسر انسان خوردنی حقیقی است و خون او آشامیدنی حقیقی. بسیاری اصلا نتونستم بفهمن این کلام خیلی سخته، این کلام خیلی قامزه، مگه ما آدم خاریم؟ مگه ما خون خاریم؟ موسی در شریعتش گفته اصلا به خون نزدیک نشین، حالا این اومده میگه بدن منو بخورین، خون منو بنوشین. منظور عیسی عزیزان این بود که زندگی مبارک من میخوام که به زندگی شما، درون شما منتقل بشه. آمین. ولی خیلی ها اینو نفهمیدن، این کلام سخته، چطور میتونیم اینو بفهمیم؟ برای همین گذاشتن و رفتن. چرا خداوند اینقدر سخت صحبت میکرد با اون همه رحمت ابدیش؟ چون میخواست از این لایه‌های سخت، از این مقاومت‌های ذهنی انسان‌ها عبور کنه این کلام، تا حقجویان حقیقی عزیزان مثل پتروس این حقیقت رو بشنون، بشناسن، تا باعث رستگاری و رهایی اونا بشه. چون میگه هرگاه حقیقت رو بشنوین و بشناسین آنگاه آزاد خواهین شد. آمین.
بیا امروز خواهر برادر عزیزم تسلیم باش. این سرودایی که خوندیم، آمین. حتی اگه یه جایی متوجه نمیشی، تسلیم باش. این کلامو از زبان خداوند بشنو، باز باش امروز برای حقیقت، اون حقیقتی که زوراوره، اون حقیقتی که سخته. اگه کلامی رو میشنوی و احساس مقاومت میکنی، ناراحت میشی، عزیزان این تو نیستی، این اون ذهن شرطی شده ای توست، اون نفس کهنه توست که فقط میخواد با پیام‌های تسلی، فیض، فربه بشه، پروار بشه. این خود حقیقی تو، خواهر برادر عزیزم، بدن مقدس عیسی مسیح عاشق حقیقته. این روان تو، روح تو تشنه حقیقته. باور میکنی؟ با حقیقت تغذیه میشه، با حقیقت جون میگیره اون انسان حقیقی درون تو. آماده ای؟ آماده ای؟ میخوای امروز این رهایی و رستگاری رو تجربه کنی؟ میخوای اجازه بدی کلام با اون روان تو، با اون انسان نوع تو که بیچاره گاهی دست و پا میزنه، که روخی به نمای خودشو نشون بده، فقط به خاطر اون انسان کهنه دائم خفه خون گرفته، بیرون بیاد؟ آمین. در یوشع باب 3 آیه 5 یوشع به قوم میگه خود رو تقدیس کن، زیرا فردا خدا در میان شما میخواد کارهای عظیم بکنه. شبیه این کلامم عزیزان، در عهد جدید، در اعمال باب 1، عیسی مسیح در حالی که داشت صعود میکرد به شاگردانش، به پیروانش گفت، به زبان خودم، انجیل به قلم نسرین، تفسیر نسرین الان دارم میگم، نرین کلیسا بزنین، نرین هیچ خدمتی بکنین، هیچ کار روحانی نمیخواد بکنین، برین در اورشلیم، تک تکتون برین در اورشلیم، اونجا در اون تفتیش و آمادگی بمونین، چون خداوند میخواد روحشو بر شما بریزه تا کارهای عجیب از تک تک شما دیده بشه. و ما کارهای اعمال رسولان و کتاب اعمال رسولان و کارهای عجیب روح قدوس خدا رو از طریق این افراد میبینیم، درسته؟ فعل تقدیس نما داره به چی اشاره میکنه عزیزان؟ میگه خودتو در وضعیتی قرار بده که خدا بتونه با آمادگی در تو کار کنه. خودتو زیر دست زوراور خداوند فروتن بساز، که دست مثل اون خمیر، مثل اون گل در دستای خدا. دیدین کوزه‌گر یه موقع نگاه میکنه میبینه توی ظرف اونجور که دلش میخواد هنوز گنجایش نداره برای اون آبهایی که میخواد توش بریزه، نیست. نگاه میکنه میبینه خیلی کوچیکه، دستشو میذاره میچرخونه تا اون اضافه ها، اون چیزای ضخیم برداشته بشه، تا اون جای ظرف بزرگ و بزرگتر بشه. آمین. وقتی ظرفای وجود ما عزیزان به وسیله این روزهایی که در تقدیس و در تفتیش قلب‌های خودمون به سر می‌بریم بزرگ میشه و از اعمال جسم خالی میشه، آنگاه روح القدس با قوت جاری میشه، نهرها در بطن‌های ما جاری میشه. در طول تاریخ می‌بینیم خدا همیشه به دنبال چنین ظرفاییه، ظرفایی که خودشون خالی شدن و خودشون رو در دستای خداوند می‌ذارن. امروز اگه کلیسا دیوارهای دفاعی خودشو پایین بیاره و خودشو در معرض شنیدن کلام مقتدر خدا قرار بده، در دعا و روزه در این روزهایی که باقی مونده راه‌های فساد و گناهالود رو در زندگی و در قلب و فکر خودش تشخیص بده، با توبه و اعتراف خودشو جدا کنه، اگه کلیسا مثل داوود روی خدا رو به طلبه و بگه ای خدا دل من رو تفتیش کن، دل مرا بیازما، فکرای مرا بدان. آمین. ببین آیا در من راه فسادیه ای خداوند، چون من نمیبینم، چون کلام خدا میگه دل بسیار فریبنده و بسیار مریضه. کیه که اینو بدونه؟ حتی داوود مرد موافق دل خدا اینو میدونست، برای همین میگه ای خدا دل من رو تفتیش کن، دل من رو بشناس، فکرای من رو بدان. ببین آیا راه فسادی در منه، منو به راه های خودت هدایت کن.
روح خدا رو جاری کن. اون موقع است که میتونی اینجا بیستی بگی با لمسش آزادم، با روح او شادم، چون سرود بخواند بخوانم مرا از روح پر میکنه. عزیزان، وقتی اورشلیم رو نگاه میکنیم میبینیم 500 نفر که عیسی مسیح خودشو جسمان بر اونا ظاهر کرد، اون 500 نفر روح القدس رو دریافت نکردن. روح خدا بر اورشلیم نریخت، فقط بر 120 نفری که کلام خدا رو شنیدن، خودشونو فروتن کردن، در اون آمادگی، در اون تفتیش قلب به سر بردن، روح القدس بر اونا اومد. آمین. عزیزان، بیداری کلیسا، قوت کلیسا، احیای پیام کلیسا، معجزات و آیاتی که باید در کلیسا دیده بشه، هر آنچه که کلیسا تک تک شماها احتیاج دارید در گروه تقدیس و تفتیش ماست، در گروه روح القدسه. وقتی ما تفتیش کنیم و جدا کنیم ناخالصی و ناخواستنیار، اون موقع روح القدس میاد. اون موقع روح القدس آنچه که کلیسا نیاز داره به او خواهد داد. چرا عزیزان؟ چون همه چیز در مورد کلیساست. همه چیز در مورد سلامتی کلیساست. کلیسا اولین سازمان روحانی بود که عیسی مسیح خداوند، آرشیتکت اعظم، او رو بنیاد گذاشت، او رو برپا داشت. بعضی از افراد کلیسا رو دوست ندارن، بعضی از افراد از کلیسا راضی نیستن، بعضی از افراد شاید غر میزنن کلیسا به من آسیب زده، احساسمو جریه دار کرده، ما رو دعوت نکردن، ما به ما تلفن نزدن، چند وقت تو مشکل بودیم. میخوام یه کمی فکر کنین عزیزان، کلیسا در وهله اول در مورد تو نیست، کلیسا در وهله اول در مورد نیازهای تو هم نیست، کلیسا در وهله اول در مورد مسیح، جلال مسیح و مأموریت مسیحه. آمین. بشارت انجیله. در وهله دوم کلیسا در مورد بنا و تقدیس پیروان حقیقی عیسی مسیحه. در مرحله سوم افقی در حرکته که به نیازها در حد توان رسیدگی میشه. پس اگه ما میخوایم به این سه تا امکان برسیم، ما به قدرتی برتر و والاتر در این زمانها احتیاج داریم عزیزان، که اون نزول روح قدوس خداست بر تک تک ما. تنها هدف عیسی مسیح عزیزان، تنها آرزوی عیسی مسیح این بود و هست که از وجود خودش در ما جاری کنه، که در بدن من و تو مطرح و دیده بشه. بزرگترین آرزوی عیسی مسیح اینه که با عروسش در اتحاد قرار بگیره. ما سرود خوندیم نیست؟ با عروسش هم علاقه، هم ذات و در توافق قرار بگیره. باور میکنی؟ این اولین هدف کلیساست که خیلی خوبه بدونیم، در مورد ما نیست. دومین چیزی که در مورد ماهیت کلیسا باید بدونیم که کلیسا عزیزان هرگز از بیرون فرو نخواهد ریخت. هیچ نیروی تاریکی، همینطور که عیسی خداوند گفت، بر کلیسا مسلط نخواهد شد، استیلا نخواهد یافت، بلکه از درون کلیسا از بین میره. آنچه که موجب تضعیف و شکست کلیسا، این بدن مقدس کلیسا خواهد بود، آنچه که موجب فساد و پوسیدگی کلیسا خواهد شد، از درون رخنه میکنه. اگر پیکره کلیسا رو پاکسازی کنیم عزیزان و بذاریم مسیح به واسطه روحش در اون زندگی کنه، عیسی دیده بشه، عیسی متجلی بشه، عیسی مطرح بشه، اون موقع کلیسا مثل خداوندش در هر شرایطی شکست ناپذیر خواهد شد. آمین.
و تک تک ما از این تمام این داستان‌های توجه به خودت، فربه کردن احساس انسان کهنه و چرخیدن دور این انسان کاذب، آزاد و رها خواهیم شد. آمین. خیلی سخته بگیم آمین، همه با هم بگیم آمین. آمین. پس کلیسا عزیزان، در وهله اول راجب تو نیست. خیلی خوبه که خودمون رو زیاد جدی نگیریم، این آزادی ماست. و کلیسا دوم این که از درون فرو میریزه. و سومین چیزی که خیلی مهمه بدونیم، کلیسا بدن مسیح یه کالبد روحانیه، همطور که حیات جسد در خونه، حیات کلیسا عزیزان در روح القدسه، در جاری شدن روح قدوس الهیه. حیات کلیسا عزیزان یک حیات روحانیه. به همین خاطر باکتری ها و ویروس هایی که به بدن حمله میکنه، بیماری هایی که به کلیسا حمله میکنه، روحانیه عزیزان. چیزی که باعث میشه خیلی چیزا در کلیسا دزدیده بشه، مفقود بشه، مثل خدمت حیات، معجزات، شفاها، ثمرات روح، به خاطر این بیماری های روحانیه که به کلیسا سرایت میکنه. این بیماری ها اسمش چیه عزیزان؟ اعمال جسم. و اعمال جسم آشکار هست. فقط اون نکته هایی رو میگم که امروز میخوام راجبش صحبت کنم. زنا، ناپاکی، دشمنی، کینه، خشم، تعصب، شقاق، حسد و مستی. و کنندگان چنین اعمال وارد پادشاهی خدا نخواهند شد. عزیزان کتاب غلاطیان خطاب به مقدسین نوشته شده، خطاب به ایمانداران نوشته شده. پولس داره از مشکلاتی صحبت میکنه که مقدسینی که به خون مسیح خریده شدن به اون آلودن، به اون گرفتار هستن و بعضن در ناآگاهی زندگی میکنن، فقط اسم مسیحو ندانسته به یدک میکشن. من سعی میکنم فقط به چند مورد اشاره کنم که این موردها میتونه کمر کلیسا رو بشکنه عزیزان، خم کنه و کلیسا رو از اون هدف و مسیر اصلی دور کنه. اولین گناه زنا، که شامل ناپاکی، گناهان جنسی، شهوات جسمانی و شهوت‌های فکریه. در دنیامون می‌بینیم عزیزان شهوت جسم در عصر مدرن چقدر داره رو به افسونی می‌ذاره. درسته یا نه؟ در این روزهای آخر می‌بینیم خیلی راحت به درجه شدت رسیده و ما مجبوریم به عنوان کلیسا این حقیقت کلام خدا که 2000 سال پیش پیشگویی شده به یادمون بیاریم که روزهای آخر دقیقاً مثل روزهای صدوم عموره خواهد شد. این روح شهوت که به مدارس و دانشگاه ها رخنه میکنه، این تخم فساد که از طریق سینما، اینترنت، تئاتر و کتاب ها شیوع پیدا میکنه، این بذر دلفریب شهوت که در قلب حتی ایمانداران سست، بیمایه و بدون روح، این بذر شهوت پاشیده میشه. انقدر که دیگه در کلیساها قهرمانان ایمان مثل یوسف، مثل زنان صالحه دیگه نمونه و سرمشق نیست متاسفانه. عزیزان کلام خدا میگه هر گناهی که شخص میکنه بیرون از بدنه، لیکن زانی بر بدن خودش گناه میکنه. و در اول قرنتیان باب 6 آیه 9 میگه نمیدانی که هیکل تو، بدن تو مال روح القدسه؟ از خودت نیافتی که هر کاری دلت میخواد با این بدن بکنی؟ اگر کسی خانه خدا رو خراب کنه، خدا او رو هلاک میکنه، چون که خانه خدا توی، خیمه خدا توی و خیمه و خانه مقدسه و این مقدس توی خواهر و برادرم، ماییم. آمین. و این با آیات فقط به بدن شخصی تو اشاره نمی کنه، بلکه منظور کلیسا بدن روحانی عیسی مسیحه. شاید امروز که تو اینجا هستی بگی من گناه های جنسی نمی کنم، من زنا نمی کنم به لحاظ جسمانی،
ولی حتی اگه به لحاظ فکری مرتکب زنا میشی با افکار خودت، تو داری کار زنا و ناپاکی رو میکنی. متی باب 5 آیه 27 میگه شنیده اید در عهد عتیق در اولین گفته است که زنا نکنین، لیکن اگر در فکر خودت به زنی نگاه کنی، و متاسفانه در این قرن باید بگم به مردی نگاه کنی در فکر خودت، هر آینه در افکار خودت زنا کرده ای. اگه تو ایمان داری خواهر برادر عزیزم، هم ذات من، هم جنس من، همه ما از یک ذاتیم. آمین. من اینجا برترین نیستم. اگه این گناه در شما، شاید چیزای دیگه در منه. اگه امروز تو ایماندار هستی، با فکر و چشمی ناپاک روی نیمکت کلیسا میشینی، اینو بدون که به سبب گناه فکری و قلبی تو داری کلیسا رو عاجز و ناتوان میکنی. آمین. چون که کلام خدا میگه همچنین ما که بسیاریم یک بدن هستیم در عیسی مسیح، چه عضوی به درد آورد روزگار. تو نمیتونی بگی این زندگی شخصی منه، کسی اجازه نداره تو زندگی من دخالت کنه. تو در واقع با گناهای شخصی خودت کلیسا رو در برابر حملات دشمن بی‌دفاع و منفعل میکنی. میدونستی گناه حتی یک عضوی که روی نیمکت کلیسا بدون تقدس میشینه، باعث میشه که به بدن صدمه جبران ناپذیری بخوره. و دومین گناه کینه، که شامل خشم، نفرت، نبخشیدن است و ریشه همه این بیماری ها. عزیزان وقتی نگاه میکنیم در تاریکی مخفیانه رشد میکنه، ولی ثمراتش در بیرون دیده میشه و جمعی رو آلوده میکنه. خشم حل نشده تبدیل به نفرت میشه، نفرت تبدیل به نبخشیدن میشه، نبخشیدن تبدیل به نمامی و غیبت میشه. هفته پیش خادمی بود که میگفت یک نفر زنگ زده بود، خیلی ناراحت بود از کلیسا، خیلی درد و خشم و پر از شکایت بود از خیلی افراد، و میگفت من فقط میخواستم اون رو به راه راست هدایتش کنم، دعا کنم براش، کمکش کنم. خواهر نسیم 2 ساعت انقدر بدگویی کرد، اصلا نمیذاشت من حرف بزنم، که تمام روح و روان و خانواده من آلوده شد. و خدا رو شکر که خودش تصمیم شخصی گرفت که هرگز دیگه گوشی تلفن رو به سوی این فرد باز نمیکنه، چون نمیخواد که کلام راستی با او برخورد کنه، فقط میخواد جمعی رو آلوده کنه. کینه و خشم و نبخشیدن عزیزان کلیسا رو فلج میکنه. امید، ایمان و محبت رو در کلیسا نابود میکنه. میدونستی؟ در کولوسیان 3:8 میگه لیکن شما اینا همه این چیزا رو ترک کنید، خشم، بدگویی، فحش رو ترک کنید، انسان کهنه رو با اعمالش بیرون کنید. چی میگه؟ یعنی خودتون رو تقدیس کنید، جدا کنید از این چیزا، تازه رو بپوش، از روح خدا پرشو، چون تو به صورت خدا آفریده شدی. باور میکنی تو به صورت خدا خلق شدی؟ آن انسان درونی تو از گناه بیزاره، ولی اون انسان کهنه است که تغذیه نشده با کلام خدا، عاشق گناه است و کم کم گم میشه در اون مسیر، قایم میشه و غیب میشه کلیسا. و بیماری بعدی عزیزان حسادته، همطور که بالاترین مرگ و میره تو دنیا رو بیماری قلبی به خودش اختصاص داده، بالاترین رقم مرگ و میر روحانی در کلیسا حسد، گناه حسد، حسادت عزیزان، که کانون سعادت خیلی از افراد رو خراب کرده. میخوام مثال بزنم عزیزان، به بدن خودتون وقتی نگاه میکنی، به بدن یک انسان، بدن انسان مثل یک ماشین فوق‌العاده با شکوه خلق شده. میدونستین؟ حتما میدونین. آیا میتونین این بدن رو بدون استخون تصور کنین؟ این بدن نمیتونه راه بره، درسته؟ هیچ حرکتی نمیتونه بکنه. هم تو تولید خون
با مغز استخوانه. درسته؟ خون وقتی تولید میشه به وسیله چیه؟ مغز استخوان. تصور کن بدنی بدون استخوان چقدر بیهوده، چقدر بدون استفاده خواهد بود. قبول دارین؟ تو امثال باب 14 آیه 30 میگه دل آرام حیات بدنه، اما حسادت استخوانها رو میپوسونه. عزیزان، حسادت استخوانهای روحانی رو میپوسونه و به این ترتیب میشه که کلیسا در برابر حملات بی دفاع میشه. مثلا خادمینی که در صفوف اول جبهه هستن چقدر در معرض خطر حمله و مشکلات قرار میگیرن. حسادت گاهن باعث عداوت، دشمنی و ضایعه های اسفناکی در بین افراد میشه. حسادت وقتی در آرزوی چیزی هستی و یکی دیگه نصیبشو میبره چقدر تو رو بیشتر از درون پوسیده میکنه. چقدر زیبا یعقوب میگه باب 4، طمع میورزی نداری، حسادت میکنی نمیتونی به چنگ بیاری، جنگ و جدال میکنی بازم نداری، از این جهت که دعا نمیکنی و دعا میکنی به دست نمیاری، چون اگه دعا میکنی فقط برای لذتهای خودته. این عزیزان یک اصله در نظام روحانی خدا. حتی خادمین، حتی شبانان، حتی افراد روحانی از این گناه مستثنا نیستن. و گناه بعدی مستی. افسوسیان باب 5 آیه 18 میگه مست شراب نشوید که در آن فجور است، بلکه از روح خدا پرشید. عزیزان چرا مست بودن رو، مستی رو با پوری روح خدا در یک ردیف گذاشته؟ چی میخواد پولس به ما بگه؟ چرا میگه مست شراب نشین از روح پرشین؟ چرا داره اینو میگه؟ میگه انگار داره به ما میگه آیا میخوای بدونی یه شخصی که از روح خدا پره چجوریه؟ به مردی که مسته، متاسفانه بازم توی این عصر باید بگم به زنی که مسته، خیلی با درد دارم اینو میگم ولی هست، به زن و مردی که مسته نگاه کن ببین چه جوریه. زن و مردی که تحت نفوذ و تسلط الکوره، عزیزان، کارهایی میکنه که قبلا نمیکرده. درسته؟ من افرادی رو میشناسم خیلی ساکت، درونگرا، اصلا خجالتی، تا الکور میخوره چیکار میکنه؟ شنگول میشه، شروع میکنه به حرف زدن، موعظه کردن، نطق کردن. درسته؟ شاد بودن. به همون شکل عزیزان، شخصی که تحت تسلط روح خداست خدماتی رو، کارهایی رو انجام میده که قبلا قادر به انجامش نبوده. ما سرودی داریم میگه چون روحش در من کار کند بشارت دهم مثل پولس، محبت کنم مثل عیسی، حرف میزنم دهانم آغشته به نمک مثل دانیال خواهد بود. عزیزان وقتی تو تحت نفوذ الکل هستی، اولین چیزی که به تو میاد سستی، قفلت در امور معنوی، روحانی. تو نمیتونی دعا کنی، کلام خدا رو تجسس کنی، وارد عمق‌های خدا باشی. تو اصلا توانش رو نداری، عاجزی از اینکه وعده‌های خدا رو برداری و مال خودت کنی. و همینجور کم تا کم تبدیل به یه عقب مونده روحانی، به یه نوزاد میشی. این کلیسا رو باعث میشه که عقب مونده کنه. باورت میشه؟ کسایی که همینجور گاهن دیدین الکل میخورن، این خلای دیگه، چون روح خدا رو نداره، میخواد یه جوری با این چیزا خودش شاد کنه، از واقعیت فرار کنه. این اشخاص عزیزان همیشه در امورات حاشیه‌ای تفکر میکنن، دنبال چرت و پرتگویی و نمیدونم یه چیزایی که اصلا ارزش نداره و اصلا اونا رو نمیتونه تغذیه کنه. بنابراین تو همون بچگی روحانی خاموش و آروم میبینن و به کلیسا باری میشن برای کلیسا، چون روش نمیکنن. خدا پسران روحانی میخواد بعد از یک سال اقلا رشد کنه و افرادی بتونه به اونا تکیه کنه، بتونه برای افرادی نمونه و سرمشق باشه. آیا کسی هست بین شما که هر شب میاد یه پیک بزنم؟ چیزی نیست که. آیا دیدین رشد کنه؟ از این جهت بیفهم مباشید، بلکه بفهمید اراده خدا برای شما چیه. پر نشو از مستی
و لهو و لعب کنی، بلکه بذار انسان نوین تو نفس بکشه و پوری روح خدا. و این یک انتخاب نیست عزیز من که تو روی نیمکت نشستی، این یک فرمانه برای هر کسی که تولد تازه یافته. تو اجازه نداری که به خودت بگی من یکی ماندار معمولیم، فلانی پر از روحه، این خواندگی منه، حالا من پر از روح نیستم. اگه تو پر از روح نباشی، رابطه تو با خدا، مشارکتت با بدن و با همدیگه پر از اشکاله. کسی هست که اینجا یه آمین بگه؟ آمین. از روح خدا پر شوید. آمین. از روح خدا پر شوید. به این فرمان اعظم در این روزها لبیک بگین. خیلی بیماری هست، مثل دروغگویی، تظاهر که عادت کردیم بهش، غرور. من نمیخوام به این چیزا بپردازم. تمام این چیزهایی که دارم میگم و آزادی از این چیزا و به خصوص از روح پر شدن، گوش دادن به این فرمان بزرگ. عزیز من، یک تعهد قلبی میخواد، غیرت تو رو میخواد، غیرت تو رو به بدن روحانی عیسی مسیح. آمین. و اینو بدون، اینجا خوب میخوام به من گوش کنی عزیزان، خواهش میکنم حواست به رفت و اومد دیگران نباشه. تمام اینا رو که دارم میگم تعهد تو رو میخواد. و تعهد، خواهر و برادر عزیزم، یکی از اصول اساسنامه مملکت الهی که یعنی کلیساست میباشد. آمین. تو یک روز تعمید گرفتی، یک روز عهد بستی، مثل اون زن و شوهر که روبرو هم میستن، عهد میبندن که چه در تندرستی و چه بیماری، چه در فقر و غنا با هم باشیم تا روزی که مرگ ما رو از هم جدا کند. درسته؟ چقدر درد داره که در ضعف و بیماری فقط قربون بنده کیفتم تا پولداری رفیقتم. زن اینجوری مردو بخواد، مردم وقتی زن شنگول و سرحال دورش به چرخه در مریضی ها و ضعف ها بذارتش کنار، درد داره یا نداره عزیزان؟ آیا باعث فروپاشی خانواده میشه یا نه؟ و تو یه روزی تعمید گرفتی و تعهد دادی. عزیزان، تعهد یک اصله، نه فقط در امورات روحانی، در تمامی ممالک، در تمامی ادیان تعهد حرف اولو میزنه. و چقدر دردناکه که این تعهد فرو بریزه وقتی نادیده گرفته میشه، بدن مسیح از هم فرو میپاشه. ما تعهد رو نه فقط در بین زن و شوهر یک مثال بود، ما در بین والدین هم عزیزان میبینیم. والدین عزیز، هیچ مراسمی انجام نمیشه، هیچ کاغذی امضا نمیشه، هیچ تعهدی به رسمیت شناخته نمیشه، ولی خود طبیعت عزیزان این تعهد رو در وجود انسان، نهاد بشر نهادینه کرده، این تعهد رو در قلب پدر مادر گذاشته. حتی جانوران میبینین تا یک زمانی به بچه های خودشون تعهد دارن. و چقدر زیباست که خیلی هم مادران در ایران انقدر متعهد هستن عزیزان، که حتی در سنین خیلی جوانی همسرشون فوت میکنه. در زیبایی، در جوانی همسرشون فوت کرده، فقط بچه هاشونو به خاطر اون تعهد قلبی، این گربه به دندون میگیرن و این تعهد رو نگه میدارن. و این یکی از افتخارات عزیزان ملت ایرانه که در کمترین ممالک دیگه دیده میشه. و تعهد رو در یک کارمند میبینیم، اگه سر ساعت نیاد باید بازجویی بشه، متخلف اعلام میشه. این تعهد رو در قوانین رانندگی میبینیم که اگه مثل ایران بهش اهمیت داده نشه، جریمه ها پرداخت نشه، راهبندان هرج و مرج میشه. درسته یا نه؟ و عزیزان، مملکت ما کجاست؟ کلیسای خداونده، فعلا کلیسای خداونده. پادشاه این حکومت روحانی کیه عزیزان؟ عیسی مسیح خداونده. خوشا به حاله، خوشا به حال ملتی که به قوانین مملکت خودش احترام میذاره،
که برای قوانین مملکت خودش غیرت داره و بدن مسیح رو حفظ و حراست میکنه. عیسی مسیح پادشاه و سر کلیساست. میخوام توجهتون رو به این پادشاهی و خداوندی عیسی چند لحظه جلب کنم، چون احساس میکنم خیلی نادیده گرفته شده. عیسی ناصری در تمامی طول خدمت خودش تلاش میکرد عزیزان که خودشو مسیح موعود، پادشاه پادشاهان معرفی کنه. موعظه بالای کوه عیسی مسیح رو میبینیم. تمام قوانین این ملکوت پادشاهی، این اساسنامه او در اونجا گنجونده شده. مسیح خداوند عزیزان با تمام معجزات گسترده و عظیمی که میکرد، نمیخواست ثابت کنه که خداست، نمیخواست ثابت کنه که پسر خداست، چون الیشا و الیا و عهد عتیق هم خیلی از این معجزات میکردن، بلکه عیسی مسیح میخواست ثابت کنه که مسیح موعوده. تا تمام پیشگویی‌های عهد عتیق دیده بشه با معجزاتی که میکنه، تا دوره مسیحیایی چی بشه در دوره خدمت عیسی مسیح ثابت بشه. عزیزان بزرگترین مکاشفه عهد جدید چیه؟ وقتی عیسی مسیح به شاگرداش میگه مرا که میدانید، که پتروس فقط اونو گرفت نیست، میگه توی مسیح پسر خدای زنده، میگه گوشت خون اینو به تو نداد بلکه روح خدا این مکاشفه رو به تو داد. مسیح پسر خدا، داره به پادشاهی او پتروس اشاره میکنه. عیسی ذهن شاگردان رو بعد از قیام روشن کرد که بفهمن او پادشاه و مسیح موعوده. عیسی در کوه تبدیل جلال، جبروت، درخشش خودشو نشون داد، هویدا کرد تا ببینن شاگردا عزیزان من همون مسیح موعود هستم که 500 سال پیش دانیال راجع به او گفت و چقدر زیبا منو تشریح کرد. یادتونه گفت در رویای شب پسر انسان رو دیدم که اینک با ابرها می آید، سلطنت، جلال، پادشاهی به او داده شد، سلطنت و پادشاهی جاودانی و بی‌زوال. پسر انسان فقط به بود انسانی او اشاره نداره تو کلام خدا، بلکه برای مقام او به عنوان پادشاه و مسیحا داره اشاره میکنه. وقتی در مدت 40 روز و شاگردان خودشو آشکار کرد بعد قیام، شاگردان به اون چی گفتن؟ گفتن ای خداوند، آیا وقتشه که پادشاهی داوود بیاد؟ دوره پادشاهی داوود بیاد؟ کی میاد خداوند؟ عیسی مسیح چی به اونا گفت؟ گفت بر شما نیست که اوقاتو بدونین، اینقدر فکرتونو مشغول چیزایی که فقط رازه در دست خدا نکنین، این امورات فقط در دست خداست. شما کاری که میکنین برین تو اورشلیم بمانین، خودتون رو تفتیش کنین، در امید و انتظار منتظر روح خدا باشین تا بفهمین وقتی روح القدس میاد عیسی ناصری همونه که مرد و قیام کرد و صعود کرد، همون مسیح موعوده. تا شما از روح خدا پرشین در تمامی اقصای جهان ندا کنین، بشارت انجیل رو بدین و پادشاهی خدا رو اعلام کنین. آمین. برو در اورشلیم بمان قبل از اینکه هر کاری که بکنی. عزیزان کلیسا مقر پادشاهی مسیح هاست و ما کی هستیم؟ شهروندان این مملکت. باید به این پادشاه متعهد باشیم، باید به اساسنامه این پادشاه که کتاب مقدس چیکار کنیم؟ متعهد باشیم، باید به آرمانها و آرزوهای عیسی مسیح متعهد باشیم. وقتی متعهد هستیم، وقتی از روح پر میشیم، میفهمیم این ما نیستیم که دستخوش این بیماری ها خودمونو بذاریم. مقام ما بس رفیعه و عیسی این مقام رو برای ما گذاشت، اون مسیح موعود. و همون پتروس رو میبینیم، همون پتروسی که بزرگترین مکاشفه عهد جدید رو گرفت، مسیح موعود، همون پتروسی که در کوه تبدیل عیسی مسیح
رو ملاقات کرد، مکاشفه دانیال رو دریافت کرد. همان پتروس در اول پتروس 2:9 میگه لیکن شما قبیله برگزیده هستین عزیزان، شما کهانت ملوکانه هستین، شما امت مقدس هستین، قوم خاص، کلیسا ملک خاص، مملکت خاص خداوند هسته. برای چی؟ تا فضایل او رو، تا خصوصیت این پادشاه رو که شما رو از ظلمت به نور حیرت انگیز خودش، نور عجیب خودش دعوت کرد، اعلام کنیم. این فضایل در شما دیده بشه. شمایی که سابقا قومی نبودین، شمایی که سابقا زیر فیض نبودین، رحمت کرده نشده بودین، ولی الان فیض بر شما اومد به واسطه روح القدس. این فیض به شما کمک میکنه که زندگی عاری از گناه و مقدس داشته باشین. آمین. این همان کلام خروجه که یهوه خدا مکادیش، این یهوه قدوس در باب 19 گفت برای من مملکت مقدس باشین، ملک خاص، زیرا شما را از تمامی جهان انتخاب کردم، جمع کردم، برداشتم تا برای من مملکت خاص، قوم مقدس باشید. آمین. و عزیزان در این روزها خدا و چشمان نافذ خدا به دنبال داوودها و یحیاها هست که به دنبال قلب خدا هست و این دوران تقدیس رو خار نمیشمرن، آسون از کنارش نمیرن. بعضی از بیماری ها با قرص خوب میشه، با مسکن. بعضی بیماری ها با پرتو درمانی، ژیمناستیک، نمیدونم. ولی این بیماری هایی که گفتم عزیزان احتیاج به جراحی داره. جراحی. آمین. جراحی به وسیله شمشیر روح خدا. جراحی به وسیله شناخت گناه، جراحی به وسیله توبه اعتراف، توبه بازگشت، نه در مخفیانه، بلکه اگه با این گناه کسی صدمه خورده جبران بشه. هفته پیش شنیدیم از پاستور موعظه رو، آیا کل زندگی تو به عیسی مسیح سپردی؟ آیا تو متعلق به عیسی هستی که میگی من مسیحی هستم؟ آیا گناهان ریشه‌ای در تو وجود داره؟ منظورم اون گناهای ریشه‌ای عزیزتر از جانه، نیست؟ که جان خودتو و کلیسا رو میگیره. منظورم اونه که نمیخوای ازش دست بکشی. اون گناهان عزیزتر از جان اقرار نشدنه، نشده. که نمیذاره اون کودک روحانی جون بگیره. و همینجور مثل آواره‌های روحانی از این کلیسا به اون کلیساست. عزیزان بیای این روزها موافق انسان نوین، این روزها که ایام تفقد توست عزیزان، خار نشمر. بذار با تعهد و سرسپردگی اون گناهانی که چشمای جسمانی تو نمیبینه بهش عادت کردی خدا نشون بده. بذار در دعا و روزه زمین دل سخت تو اون لایه های زخیم یکم نازک شه، شخ بخوره تا فریاد تو به آسمون بره. ای خدا دل من رو تفتیش کن، دل من رو بشناس، فکرهای من رو بدان خداوند. ببین آیا راه فسادی در منه که کلیسا رو اینجور زبون و پایین میکشه. من رو به طریقهای جاودانی هدایت کن. خدای چشمای دل من رو باز کن که بفهمم این انسان کهنه چقدر فریبکار و فریبنده است و دل من چقدر مریضه. ای خدا بذار در این روزها در نور تو نور رو ببینم، بذار در نور قدوس تو گناهان ریشه‌ای در من ذوب بشه و بره تا بدن مقدس مسیح مغاره دوزان نباشه، پر از بیماری، نارضایتی، اعمال جسم نباشه، بلکه پر از روح بشه عزیزان. این ثمرات روح که برعکس اعمال جسمه، محبت، خوشی، سلامتی عزیزان، نیکویی، مهربانی، فروتنی، خیشتنداری، خوشی، این سهم توست.
این انسان درون تو داره برای این لح میزنه، ولی تو نمیدونی با پسر و دختر و مشروبات الکلی با حسادت ها خودتو میخوای پر کنی. خدا میخواد تو رو پر کنه عزیزان. روز پنتیکاست، کاری که مسیح در جلجتا انجام داد، در روز پنتیکاست به کمال میرسه، مهر زده میشه در قلبهای تو و تو میتونی بگی دیگه گناه بر من سلطنت نمیکنه، بلکه فیض خدا بر من سلطنت میکنه. این فیضی که به من اجازه میده، کمکم میکنه زندگی خدا پسند داشته باشم و ترس در اون چشمام بیاد. آمین. و به جای اینکه برده و شیطان، برده شیطان و خواهش‌های نفس بشم، برده عیسی، همینجور که هفته پیش شنیدیم، و خواهش‌های روح باشم. عزیزان چه آزادی شگفت‌انگیزی، چه رهایی رو خواهی چشید تو اگه یک بار اینو بچشی. هرگز به سوی اون فضله‌ها، به سوی اون چیزهایی که از طبیعت تو نمیتونه او رو بپذیره، حرکت نخواهی کرد. خدا در این ایام مبارک میخواد ناخالصی ها، ناخواستنی ها، غده های بیماری نهفته رو از ما جدا کنه تا با قلبی خالص در فیض او به این روز سرنوشت ساز نزدیک بشیم. آمین. چشمای خودمون رو چند لحظه میبندیم. من دعا میکنم برای خودم و برای تک تک شما، و همینطور که در روح دعا خواهش میکنم چشماتون رو ببندین عزیزان، در اون فروتنی، در حضور خدا. الان نوبت روح القدسه که در ذهنهای شما عمل کنه. اگه تو ذهنت پرگویی های منفیه، تو دلت هنوز استرابه، میخوای کارهای دیگه ای بکنی، به فکر ساعتهای بعدی هستی، خود تو خاموش کن. در نام عیسی مسیح در این لحظه خود تو زیر دست زورآور خدا فروتن کن. این فروتنی به تو آرامی میده. و چشمای بسته عزیز من تو رو متمرکز میکنه، متمرکز خدا و اون محبت پدرانه خدا میکنه که میخواد این کلامو در قلب تو بکنه. Yeah.